یعنی اسکندر داره برای جدا کردن من و جانان نقشه میکشه؟ نه همچین چیزی نیست. من اونو اونجا کاملا تصادفی دیدم. نمیخوام به خاطرش سوء تفاهمی پیش بیاد. برگشتی؟ چشاتو باز نکن. یه سورپرایز کوچیک برات دارم. چیه؟ باز نکن همینطوری ادامه بده. حالا باز کن. این خیلی قشنگه. برای توه.